آموزش اینجا کلیدی ماه تقدیم به روی ماه تک تکتون. بچه مرسی که با حمایت قشنگتون به هم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این ماه من تقریبا از 100 عدد مهره پلاستیکی سایز 10، تقریبا 2 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و همچنین یک حلقه زنجیر استفاده کردم. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنید. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون. به این صورت توی دستتون نگه دارین. حالا سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره کنین. دو انتهای نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه وارد یک روتین میشیم. به این شکل که 3 تا دونه مهره بردارین بچه‌ها. یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل حالا سومی رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش کنین، ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم که خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا روتین همین خونه رو تکرار کنین. یعنی 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش داخل این سر نخ، یکیش داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. من میبافم به اندازه مورد نیازم که رسید. میام که بهتون بگم که چقدر ادامه بدین. به این شکل بچه‌ها ببینید من 9 تا خونه به این صورت بافتم. همینجوری که میبینین نگاه کنین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا خونه من بافتم. حالا واسه ادامه بچه‌ها ببینین الان 2 سر نخ من داخل این مهره از این خونه آخرمه. الان میخوام موقعیت 2 سر نخم رو جابجا کنم و از این مهره به این مهره انتقالشون بدم. این سر نخ رو از این 2 مهره و اون یکی سر نخ رو هم از این 2 مهره رد میکنم. ببینید این سرنخ انتقال پیدا کرد. حالا اون یکی سرنخ رو انتقال میدم. به این شکل. حالا اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارم و یه خونه اینجا میبافم. یکیشو میندازم داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ و با سومی میبافم. ببینین این دوتا انداخته شد داخل 2 سرنخ. سومی رو به این صورت میبافم. میبینین اینجا یه خونه 4 تایی تشکیل شد. حالا اینجا بعد چیکار کنین؟ اینجا بچه‌ها 2 تا دونه مهره بردارین. 2 تا دونه. یکیشو بندازین داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ. به این شکل. حالا بچه‌ها ببینین. نگاه کنین. این خونه 4 تایی جدیده روی این مهره تشکیل شد دیگه از این خونه. حالا دقیقاً این مهره از همون خونه 2 سرنختون ازش رد کنین. الان نخ سمت راست رو از سمت راستش و نخ سمت چپ رو هم از سمت چپش وارد کنین و بکشین. به این شکل. میبینین؟ یه همچین حالتی تشکیل شد. حالا قراره همین رو یه چند بار تکرار کنیم. الان ببینین فقط واسه شروعش بعد چیکار کنین؟ الان 2 سرنخ رو دوباره بعد انتقال بدین به این مهره. این سرنخ رو از این 2 تا مهره و این یکی سرنخ رو هم از این 2 تا مهره رد میکنیم. به این شکل.
حالا اینجا یه خونه میبافیم. 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکی رو داخل اون سرنخ، یکی رو داخل این سرنخ و با سومی میبافیم. این شکل. سومی. اینم از این خونه که اینجا تشکیل شد. حالا اینجا باید چیکار کنین؟ توی این مرحله 2 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ میندازین. ببینید به این صورت. حالا ببینین این خونه رو، این خونه‌ای که اینجا بافتیم بذاریم. این خونه جدیده روی چه مهره‌ای تشکیل شده؟ این مهره از این خونه. حالا این مهره پایینیش، این دو سرنخ رو بعد واردش کنین. نخ سمت راست از سمت راستش و نخ سمت چپ رو هم از سمت چپش وارد میکنیم و میکشیم. ببینید دومین حالت بافت این شکلیمون هم تشکیل شد. حالا همین روند همین تشکیل شدن همین رو از اول تا اینجا هی تکرار کنیم. من چند ثانیه دیگه بهتون میگم چند بار باید این کار رو انجام بدین. الان 2 تاشو با هم بافتیم. خیلی خوب بچه‌ها. ببینید من بافتم رو ادامه دادم و از این حالت‌ها 4 تا دونه روی هم دیگه تشکیل شده. ببینید بافت شما دقیقاً باید به همین شکلی باشه. ما 2 تاشو با هم بافتیم، 2 تا دیگه من این شکلی بافتم. و الان دو سرنخ من داخل این مهره، ببینید از اون سمت سادهش اگه ببینید داخل این مهره از این خونه اول از این سمت هست. خب من الان دو سرنخم رو از همین موقعیتی که بهتون نشون دادم باید انتقال بدم. نگاه کنین این اولین تیکه‌ای که اینجا هست این مهره نوکش، می‌بینین حالت کوه این قلهش یه مهره هست. بعد دو سرنختون رو انتقال بدین به این مهره یا اینکه نخ جدیدتون رو اضافه کنین داخل همین مهره. من الان دو سرنخم رو باید از این دو مهره، این یکی رو از این دو مهره و یکی سرنخ رو هم از این دو مهره رد کنم تا برسه به این مهره. ببینین الان دو سرنخ من داخل این مهره هست به این شکل. حالا 2 تا دونه مهره برمیدارین، یکی رو داخل این سرنخ میندازین، یکی رو داخل اون سرنخ به این صورت. حالا بچه‌ها ببینین دوباره این یه تیکه دیگر، ما این تیکه اول بودیم، تیکه دوم ببینین دوباره این مهره نوکش دو سرنخم رو از چپ و راست این مهره رد میکنم به این شکل. این سرنخ سمت راستم از سمت راستش و نخ سمت چپ رو هم از سمت چپش رد میکنم به این شکل. حالا دوباره همین روتین رو تکرار میکنم. 2 تا مهره برمیدارم، هر کدوم رو میندازم داخل یه سرنخم و بعد از این تیکه کناری این مهره سرش 2 سرنخم رو عبور میدم به این شکل میکشم. میبینین حالت ماهتور رو داره میگیره. حالا همین روتین رو یه بار دیگه هم تکرار میکنم. ببینید بچه ها به این شکل ماه ما تشکیل شد. این حلقه زنجیر رو میخوام وصل کنم یا حالا هر وسیله‌ای که واسه آویز کردن این ماه استفاده کردین. الان 2 سرنخ من داخل این مهره هست. بیاین بچرخین. من میخوام 2 سرنخم رو برسونم داخل این مهره به این صورت که از این مهره کناریش و این مهره این سرنخ رو و اون یکی سرنخ رو هم از این مهره کناریش و دوباره همون مهره مورد نظر رد میکنم. ببینید به این شکل هر 2 سرنخ من رسیدن به این مهره‌ای که بهتون گفتم.
حالا اینجا حلقه زنجیرم رو میارم، ببینید مثل مهره باش رفتار میکنم. از این حلقه آخری میگیرم و دو سر نخم رو واردش میکنم به صورت مخالف و بعد میکشم. حالا اینجا باید برین دو سر نخ رو بین کل بافت رد کنین تا این قسمت دیگه این حلقه زنجیرتون متصل شه، هم بافتتون محکم شه. به این شکل بچه‌ها، اینم از این آموزش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم واسهتون ویدیو بیشتر بذارم. بچه‌ها اینجا کانال ژامورو پر از این آموزش‌های مورد بافیه، پس به کانالمون سر بزنین. و اینکه مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.